دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. من فاطمه کاهانی هستم، مدرس بین المللی زبان انگلیسی و امروز بچه در ادامه کارمون کتاب American English فایل 2 ویرایش سوم یونیت 5 پارت بی رو کار خواهیم کرد. عنوان درسمون هست 12 lost wallets، یعنی 12 تا کیف پول گم شده. در قسمت گرامر میبینید که قرار هست بچه ها Superlatives رو کار بکنیم، یعنی صفتهای برترین. در قسمت vocabulary describing a town or city، یعنی توصیف یک شهر کوچک یا بزرگ. و در قسمت pronunciation هم sentence stress، یعنی استرس در جمله. خب اولین بخشمون بچه vocabulary هست describing a town or city. Part A گفته think about how to answer these questions about where you live. Compare your answers with a partner. گفته که فکر کنید در مورد اینکه چجوری پاسخ بدین به این پرسش ها در مورد جایی که زندگی میکنید. مقایسه کنید پاسخهاتون رو با یک دوست. اولین پرسشمون چیه؟ Do you live in a village or a town or a city؟ میگه شما توی یک روستا یا یک شهر کوچیک یا یک شهر بزرگ زندگی میکنید. Where is it؟ کجاست؟ How big is it؟ چقدر بزرگه؟ بزرگیش چقدره؟ What's the population؟ جمعیتش چقدره؟ بچه همین الان این دوتا پرسش رو استرکچرش رو یاد بگیرید. وقتی که دارین در مورد population یا جمعیت یک جا میپرسیم ما اینطوری میگیم what's the population. توی پرژن مثلا میگیم جمعیتش چقدره، اما توی انگلیسی با what میگیم جمعیتش چیه. اینجوری اگه بخوایم تحت لفظی ترجمه کنیم. و همچنین این question بچه ها how big is it، ما هر adjective دیگه رو میتونیم اینجا بذاریم. مثلا میتونید در مورد شهر دوستتون بپرسید how expensive is it، چقدر گرونه، گرونیش چگونه است، اینطوری بگیم اگه بخوایم تحت لفظی شاید ترجمه کنیم. یا مثلا بگیم how beautiful is it. اوکی، این از این. و اما پرسش آخر what's it like، یعنی چه جوریه، چه مدلیه، چه شکلیه. بریم صفحه 156 که قسمت vocabulary. خب describing a town or city part 1 گفته where is it how big is it. ما قرار هست بچه در مورد یک شهر کوچک بخونیم. حالا بذارید من با instruction برم جلو. گفته که look at the map then read the description of reading and circle the correct words or phrases. گفته که به این نقشه نگاه کنید. ما قرار هست در مورد شهری به نام ریدینگ بخونیم و بایستی حالا این اطلاعاتی که به ما داده، با توجه به اطلاعاتی که به ما داده اون واژه یا عبارت درست رو دورش خط بکشیم. خب این قسمت بچه لیسنینگ داره، من پلی میکنم. 5.9 اوکی. 5.9 Describing a town or city. 1. Where is it? How big is it? Reading is a city in the east of the state of Pennsylvania in the U.S. on the Schuylkill River. It is about 60 miles west of Philadelphia. It is a small city, and it has a population of about 88,000. It is famous for its discount outlet shopping malls, which were the first in the U.S. اوکی، خب ببینیم اطلاعات درستش چی بود. گفت Reading is a city in the east of the state of Pennsylvania in the U.S. on the Schuylkill River، یعنی این درسته بچه. بعد it is about 60 miles west of Philadelphia، میگه 60 مایل، حدود 60 مایل در غرب فیلادلفیا است. It is a small city and it has a population of about 88,000. It is famous for its discount outlet shopping malls. میگه به خاطر چی مشهوره؟ به خاطر اون شاپینگ مال های
بگیم ارزون، مثلا اینو بگیم ارزون مثلا بچه ها، چون دیسکاونت یعنی حراج بگیم قیمت میاد پایین، همچین چیزی. which were the first in the US که میگه بوده اولین در آمریکا. و اما پارت 2 بچه what's it like، در مورد شهرمون دیگه، میگه چه ویژگی هایی داره شهرمون. قبل از اینکه حالا من این بخش رو بخونم بچه یه فلش بک بزنیم به درس های قبلی، چون ما این استراکچر رو داشتیم اما به گونه‌ای متفاوت. اگر خاطرتون باشه توی این درس من یادتونه چقدر تاکید کردم که روی این دوتا پرسش کلاً تاکید کردم what does he or she look like و what's he or she like، که این پرسش رو گفتیم که برای پرسیدن در مورد پرسونالیتی اون شخص استفاده میکنیم بچه ها. حالا امروز همین پرسش رو داریم اما در مورد شهر، که خب میخوایم در مورد ویژگی های شهرمون صحبت بکنیم و چون شهره دیگه ما هی و شی نمیذاریم. what's it like. خب چی شد؟ خب حالا این قسمت باید چی کار کنیم؟ در پارت A گفته که match the adjectives to sentences 1 to 6. ما اینجا بچه چند تا adjective داریم، ببینید. حالا گفته اینا رو وصل کنید به این جمله ها از 1 تا 6. و در پارت B هم بایستی ما این متضاداش رو در واقع وصل کنیم. match these adjectives to their opposites in A. حالا این قسمت سنتنس ها رو من خودم انجام میدم و بعدش باز پلی میکنیم و حالا این متضادا رو گوش میدیم و البته این جمله ها رو میگه توی لیسنینگ، ولی خب من ترجیح میدم این جمله ها خونده بشه، چون توی آدیو خونده نمیشه بچه این جمله ها. من این قسمت رو خودم انجام میدم و بعدش باز حالا آدیو رو هم پلی میکنیم. خلاصه اینطوری بهتره فکر میکنم. خب بریم سراغ اولین ادجکتیومون که boring هست، خودش مچ کرده. نمبر 5 هست، یعنی جمله 5 هست there is nothing to do و از این اپوزیت ها هم وصل کرده به exciting. خب بریم حالا سراغ crowded یعنی پر جمعیت، ببینیم که کدوم یکی از اینا میشه. there are too many people، خب میشه نمبر 3. dangerous بچه ها میشه you have to be careful especially at night. modern میشه for the buildings were all built recently. و noisy میشه there are a lot of restaurants and clubs with loud music. و polluted یعنی آلوده، کدوم یکی میشه؟ the air is very dirty. خب حالا من این قسمت رو پلی میکنم. اینجا هم دوباره شماره جمله رو میگه که ما اینجا باید بذاریم و همین که اپوزیت ها رو میگه. بریم 5.10 2. What's it like? 5. Boring. Exciting. Interesting. 3. Crowded. Empty. 6. Dangerous. Safe. 4. Modern. Historic. 1. Noisy. Quiet. 2. Polluted. Clean. اوکی اینم از این. و اما بریم پارت بعدی، پارت 3. گفته what is there to see، چه چیزی هست اونجا که ببینیم. خب در پارت A میگه put the words in the correct column، میگه که واژگان رو در این ستونهای درستش قرار بدین. این واژگانی که داریم بچه ها حالا با توجه به اینکه religious buildings باشه یعنی ساختمان های مثلا مذهبی،
ستون دوم places where you can buy things، جایی که شما میتونید چیزی بخرید. ستون سوم historic buildings and monuments، یعنی جاهای تاریخی و آثار تاریخی، مثلا اینطوری بگیم. و others هم یعنی سایرین. خب حالا یه لحظه بچه ها، من یه لحظه کنم، یعنی چند لحظه سکوت میکنم، شما این واژه ها رو یه نگاه بندازین، بعدش بریم سراغ جاگذاریشون در این ستون ها. اگه لازم هست مثلا اسکرین شات بگیرین. بابت این نویزهای بک‌گراند هم بچه ها I'm so sorry. اینجا یک محله crowded واقعا. It's a crowded place. Okay. اوکی، فکر میکنم حالا کافی باشه. اگر نیاز دارید که باز بیشتر روی اینها کار کنید، خب میتونید فیلم رو استاپ کنید یا دیگه خودتون با خلاقیت خودتون. بریم که اینها رو وصل کنیم، یعنی بذاریم توی کالم درستش. من این قسمت رو پلی کنم 5.11. اینم یه پیکچر جالب هست بچه، توی شهر و قایق حرکت کنید. That could be very nice. Interesting میتونه باشه. خب بریم ببینیم که 5.11 برامون چی داره. 5.11 3. What is there to see? Religious buildings. Cathedral, church, mosque, synagogue, temple. Places where you can buy things. Department store. Market. Shopping mall. Historic buildings and monuments. Castle, city walls, museum, palace, ruins, statue, town hall. Others. Bridge. Canal. Harbor. Hill. Lake. اوکی، و لیک هم کجا بود؟ ایناش لیک. اوکی، این قسمت بچه ها یقینا شما نیاز خواهید داشت بیشتر کار کنید، پس لطف کنید این قسمت رو حتما کار کنید بچه ها. واژگان جدیدی که براتون بود اینها رو کار کنید. دیگه خودتون میدونید بهتر از من. You need to practice because practice makes perfect. اوکی، دیگه من به خاطر کار ضبط از این بیشتر نمیتونم تایم بذارم و دیگه برمیگردیم به پیج صفحه چند 40 باید برگردیم دیگه بشه 40 برگردیم و میخوایم بریم سراغ این شهرهای زیبا. این شهرهای زیبا که میبینید. خب grammar superlatives برترین ها plus ever plus present perfect. خب در پارت A گفته look at the photos، گفته به این عکس ها نگاه کنید. Which countries are the cities in? What do you know about them? Have you been to any of them? یه که به این عکس ها نگاه کنید، بگید که این شهرها در کدوم کشور هاست. این شهرهامون. خب کشورهاشو میگیم الان با هم. میگه در موردش چی میدونید و آیا اونجا بودید یا نه. همینجا بچه پاز بزنید این ویدیو رو، این فیلم رو و سعی کنید به این پرسش ها پاسخ بدین. این که مال کدوم کشورها، مال کدوم کشورهاست این شهرها و اینکه در موردش چی میدونید و اگرم حالا سفر کردید به هر کدومش در موردش یه توضیحی بدین. یه اسپیکینگ 2 دقیقه‌ای بشه و صداتون رو هم حتما ضبط کنید. خب حالا بریم اولین پیکچر توکیو. خب دیگه معلومه جپان. دوبای خب امیریت. وینا استریا کشور اتریش. دبروونیک مال کشور بچه کرواسی هست، میشه کروشا.
نیویورک هم که the United States، روم خب ایتالی و or ایتالی، استاکهلم هم که مربوط به کشور سویدن هست، سوئد. اوکی، بریم سراغ پارت بی. The 7 cities in A all did very well in a recent survey. With a partner, try to guess which cities were the winners in the different categories. Use the photos to help you. Try to guess which cities were the winners in the different categories. Okay. میگه که بچه این 7 شهری که الان ما اینجا در تصویر دیدیم همگی میگه did very well in a recent survey، در یک پژوهش یا تحقیق اخیر نتایجشون خوب بوده. حالا میگه با یک دوستتون سعی کنید که حدس بزنید کدوم شهر which cities were the winners in the different categories. اینجا چند تا کتگوری به ما داده، ما باید حدس بزنیم که این کتگوری ها به کدوم شهر مچ میشه. Use the photos to help. گفته که از این عکس ها استفاده کنید که بهتون کمک کنه. حالا بذارید این تریپ ادوایزر رو شروع کنیم بخونیم و بعد میریم سراغ این کتگوری هایی که باید بر اساس اون مچ کنیم به شهرها. TripAdvisor World City Survey is based on responses from over 54,000 travelers reviews for cities around the world. این تحقیقی که انجام شده بچه بر اساس 54,000 نظر از اون مسافرینی هستش که در واقع سفر کردن حالا around the world. ریویوز بچه یادتون هست قبلا گفتم که ریویو یا معنیش میتونه کامنت باشه. اگر توی گوگل دقت کرده باشید مثلا نشه گوگل ریویوز، یعنی نظراتی که حالا توی اون در مورد اون وبسایت، در مورد اون کامپنی، در مورد اون شرکت میاید شما ثبت میکنید، اون میشه ریویو. The survey looked at different categories. میگه که این سروی به کتگوری های مختلفی در واقع نگاه کرده یا بررسی کرده. From how clean the cities were to how friendly the taxi drivers were. حالا چه کتگوری هایی؟ میگه از اینکه چقدر کلین بوده اون شهرها تا که میشه تا چقدر دوستانه بودن اون تاکسی درایور ها. این کتگوری ها بوده، از این تا این. چقدر بچه ترجمه واقعا سخته بعضی وقتا. Overall winner, it came in first in 5 of the categories with the cleanest streets and the best public transportation. میگه که it came in first، در جایگاه اول قرار گرفته in 5 of the categories. حالا بر اساس چه فاکتوری؟ the cleanest یعنی تمیزترین خیابان ها and the best public transportation و بهترین وسایل حمل و نقل عمومی. خب اگه بچه پیکچر ها رو نگاه کنید مشخصه دیگه شهر توکیو میشه، پس نمبر 1 میشه توکیو. و سوپرلاتیو ادجکتیو هایی که اینجا گفته the cleanest, the best. اوکی، بریم other category winners رو نگاه کنیم. The easiest to get around the easiest to get around بچه ها به نظر میاد وینا باشه، به خاطر اینکه حالا پیکچر داره راهنمایی میکنه، احتمالا اون تابلوهای خیابونیشون خیلی واضح و گویاست برای مسافر. The best shopping خب دوبای. The friendliest taxi drivers دبروونیک بچه. The most exciting nightlife خب میشه نیویورک. و کجا رفتیم؟ اوکی. The most family friendly خب میشه استاکهلم. The best attractions که خب میشه روم. اینجا بچه دقت کردین به اون superlative adjective هایی که داشتیم، the easiest, the friendliest, the best,
the most exciting, the most family friendly was the best. اوکی دیگه فکر کنم کم کم اگر هم یادتون رفته باشه از آموزه های قبلی الان براتون رفرش شد که چگونه ما سوپرلاتیو ادجکتیو ها رو می ساختیم. بریم حالا ببینیم چجوری یواش یواش ما رو میبره سراغ گرامر استپ بای استپ. خب سی گفته look at the categories in the survey, think about your city, would it do well in any of them. میگم حالا این کاتگوری هایی که گفته در مورد شهر شما چقدره، در واقع میتونه چجوری بگیم ترجمه کنه در مورد شهرتون بچه چی میتونید بگین درباره این کاتگوری هایی که گفته. مثلا the easiest to get around، آیا شهر شما همچین کاتگوری داره، همچین ویژگی رو داره، یا مثلا the best shopping مال ها رو داره، یا مثلا the friendliest taxi drivers. منظورش این هست. حالا در مورد شهر خودتون میتونید مقایسه‌ای داشته باشید و یک اسپیکینگ کوتاه داشته باشید دیگه as you wish. خب در قسمت دی میگه look at the highlighted superlative adjectives in the survey. How do you make the superlative of. حالا گفته به این highlighted word هایی که اینجا داشتیم the easiest, the most exciting, the cleanest, the best. میگه به اینها نگاه کنید حالا و به این پرسش ها پاسخ بدید. وقتی که one syllable adjective داریم بچه چگونه سوپرلاتیو ها رو می ساختیم؟ قانون سوپرلاتیو بچه این بود که ما ابتدا به اون ادجکتیومون یه دونه د اضافی می کردیم اول واژه و بعدش آخر واژه est، مثلا easy the easiest یا مثلا tall the tallest یا مثلا short the shortest. یعنی ابتدای واژه یه دونه د، آخر واژه یه دونه est میذاشتیم. اوکی. Number 2 two syllable adjective that ends in consonant plus y. خب اینجا y تبدیل به I میشد دیگه بچه ها. easy easiest. بچه من قسمت قبلی نباید easy رو میگفتم چون easy two syllable هست و اونجا نباید برای number 1 میگفتم. آره این easy رو باید برای number 2 میگفتم. حالا برای number 1 مثلا clean cleanest the cleanest. اوکی clean آره دیگه تک بخشیه. و number 3 a three syllable adjective یک ادجکتیوی که 3 تا بخش داره مثلا exciting رو داشتیم دیگه درسته exciting. خب اینجا بچه چون سخت بود که مثلا بگیم the exciting guest، اینجا قانون فرق میکرد. قبل واژه ما یه دونه the most میذاشتیم و تمام دیگه، بعد از واژه چیزی اضافی نمیشد. یا مثلا family friendly، خب این سخته ما بگیم the family friendliest، یک مقدار ممکنه سخت باشه. the most family friendly میتونیم بگیم چون ادجکتیومون هم چیز هست در واقع hyphenated adjective هست، بخوایم با est بگیم یه مقدار سخت میشه. اوکی این از این. ببینیم پرسش دیگه ای هم بود و گفته که good رو چگونه سوپرلاتیو میکردیم که این هم جز استثناهامون بود که خب میشد the best، همونطور که کمپراتیوش استثناء بود که میشد better good better the best. و اما میریم سراغ پیج 134. خب superlatives برترین ها. بریم این قسمت رو بچه من ترجیح میدم براتون پلی کنم، یکم لیسنینگ داشته باشیم توی فیلممون. اوکی 5.12 خب پس به این جمله ها گوش بدیم بچه، بعدش میایم در مورد قوانینش صحبت میکنیم. البته اجازه بدیم بچه کاری که با کمپراتیو کردیم اینجا هم بکنیم. بذارید اول ما بریم سراغ این جدوله یه نگاه بندازید تا ذهنتون بیشتر رفرش بشه در مورد این گرامر.
میبینید بچه ها هم اومده کمپراتیو رو گفته هم سوپرلاتیو رو گفته. یه جور ریویو برای کمپراتیو هم شد بچه ها. cold, colder, the coldest. به اسپلینگ ها و تغییراتی که روی واژه بچه ها اتفاق افتاده دقت کنید. مثلا واژه thin رو نگاه کنید. thinner n دابل شده. the thinnest میبینید the thinnest اینجا هم n دابل شده. بعد چون تک بخشیه خب ما با est آوردیمش، با est ساختیم. healthy healthier تغییراتی که اتفاق افتاده چیه؟ y تبدیل شده به I. the healthiest. okay. beautiful, more beautiful, the most beautiful. good, better, the best. bad, worse, the worst. far, farther یا further, the farthest, the furthest. اوکی. حالا اینجوری فکر کنم بهتر شد. بریم حالا این قسمت رو گوش بدیم، جمله ها رو بخونیم و بعد من برای اینها صحبت میکنم که البته همون چیزاییه که گفتیم ولی خب حالا میخونیم دیگه، مال کتابه. 1. Tokyo is the cleanest city in the world. Mexico is one of the most popular vacation destinations. Camping is the least expensive way to go on vacation. 2. It's the most beautiful city I've ever been to. It's the best movie I've seen this year. اوکی. نکات جدیدی که بچه به سوپرلاتیو اضافی شد علاوه بر اون دانش قبلی که داشتیم، یکی این واژه the least هست به جای the most. همونطور که تو comparative یادتون هست گفتم به جای more میتونیم بگیم less، بسته حالا به این که چگونه میخوایم مقایسه کنیم. پس این the least رو داریم برای، یعنی به عنوان یک نکته جدید. و اما نکته دوم کاربرد superlative با present perfect هست. حالا من اینا رو step by step توضیح میدم. بذارید از این number 1 شروع کنیم. Make we use the plus superlative adjectives to say which is the biggest etc. in a group. بچه اینجا هم بچه ما یه مقایسه داریم مثل comparative، ولی توی comparative ما میگفتیم بین دو تا شی، بین دو تا نمیدونم شهر. این حالا توی سوپرلاتیو ما دیگه نمیگیم مقایسه بین دو تا چیز، مقایسه در یک گروه بچه، مثلا در جهان، در ایران، در آلمان. مثلا میگیم این شهر بزرگترین شهر ایرانه یا این شهر توریستی ترین شهر این کشوره. اوکی؟ این از این. After superlatives we use in plus names of places or singular words for groups of people. For example, it's the noisiest city in the world. Anna's the oldest in the class. اینجا بچه ها میگه که اگه میخواین سوپرلاتیو رو که حالا دارین استفاده میکنید به اضافه یک اسم یک مکانی names of places به اضافه اسم یک مکان یا singular words for groups، اون واژگان مفردی که مربوط به گروهه، حالا مثلا مثل کلاس یا مثلا کلاب. اگه بخوایم اسم یه مکان رو خلاصه بگیم ما بایستی از چی استفاده کنیم؟ از این. چون بعضی اینو ممکنه با آو استفاده بکنن، حالا اومده کتاب تاکید کرده، مثلا ممکنه یکی بگه it's the most populated city of Iran. خب این اشتباهه بچه ها. بعد بگین it's the most populated city in Iran. اوکی؟ این هم اومده حالا تاکید کرده. و نکته آخرش گفته we can also use the least plus adjective. For example, the least expensive or the cheapest. اوکی. فقط چرا روی چیز تاکید نکرده بچه ها؟ اومده اینجا گفته. اوکی. Number 2, we often use the plus superlative
with the present perfect plus ever. خب کاربرد سوپرلاتیو و present perfect این دوتا رو بخوایم ترکیب کنیم، من فکر میکنم با ترجمه پارسی جمله رو بگم بهتره. مثلا من میگم این خوشمزه ترین غذایی بود که تا الان خورده ام، یا مثلا اینجا زیباترین شهری بود که تا الان دیده ام. با present perfect یا همون گذشته نقلی ما میتونیم به این صورت ترکیبش کنیم با superlative adjectives. مثلا بذارید حالا مثال انگلیسی بزنم. مثلا they are the most expensive shoes I have ever seen. اینا گرونترین کفش هاییه که تا الان دیدم. یا مثلا it is the best چی بگیم مثلا. دقیقا بچه من نمیدونم چرا وقتی میخوام مثال بزنم کلا ذهنم قفل میشه. اوکی مثلا میگیم it's the best book I have ever read. این بهترین کتابیه که تا الان خوندم. و هزار تا مثال دیگه که حالا خودتون میتونید بگید. اوکی امیدوارم که کلیر بوده باشه بچه ها، ولی بازم اگر question دارید please don't hesitate to ask me. توی کامنت ها بچه ها حتما بپرسید. خب بریم این don't hesitate to ask بچه یه جمله مؤدبانه است. معمولا آخر نامه ها مثلا میگیم که اگر سوالی داری don't hesitate to contact me, don't hesitate to ask me. شک نکن، یعنی ترجمه تحت لفظیش این میشه don't hesitate، شک نکن که با من تماس بگیری یا از من بپرسی. و حالا اینم من اینجا استفاده کردم don't hesitate to ask me your questions. اوکی خب بریم سراغ 5C. نه ببخشید چرا 5C بریم، حواسم کجاست. بریم 5B. Complete the sentences with a superlative. بریم که کامل کنیم با یک صفت برترین. Is Shanghai the biggest city in the world? این مثالش بود. حالا بریم سراغ نمبر 1. گفته که یه لحظه بچه به من اجازه بدین، ببخشید من باید فیلم رو پاز بزنم. خب بچه بریم کجا استاپ کردیم؟ اوکی گرامر بودیم دیگه. خب complete the sentences with a superlative. Is Shanghai the biggest city in the world? این مثالش. Number 1, Thais are the most generous people I've ever met. Number 2, من اینجا رو بچه آرومتر میخونم که شما میخواید نوت برداری کنید، ولی قبلش باید یادآوری بکنم که خودتون بچه انجام بدین بعد بیاین حالا با فیلم چک کنید. Number 2, yesterday was the hottest day of the year. Number 3, early morning is the worst time to drive to the city. Number 4, she's the friendliest girl at school. Number 5, this is the most important part of the exam. Number 6, the best time to visit New England is the fall. Number 7, Delhi in India is one of the most polluted cities in the world. میگه دهلی یکی از آلوده ترین شهرهای دنیاست. Number 8, the farthest I've ever flown is to Bali. Number 9, it was the funniest movie I've ever seen. Number 10, Rob's daughters are all pretty, but I think Emily is the prettiest. اوکی بریم حالا سراغ پارت B. گفته که write sentences with a superlative plus ever plus present perfect. مثال خودش رو بخونم. گفته eat good movie I see. It's the best movie I've ever seen. خب number 1
It's the windiest place I've ever been to. Number 2, she's unfriendly رو بچه ما میتونیم هم بگیم the most unfriendly or unfriendliest، هر کدوم راحت ترین. یه سری adjective رو بچه ما میتونیم هم est بهش اضافه کنیم یا قبلش the most بیاریم، بستگی به این داره شما با تلفظ کدومش راحت ترید. مثلا میتونیم بگیم friendliest، همطور که friendly رو friendliest، یا بگیم the most friendly. اینو من ترجیح میدم the most unfriendly بگم مثلا. برای من تلفظش شاید اینجوری راحت تر باشه. She's the most unfriendly person I've ever met. Number 3, it's the easiest exam we've ever taken. Number 4, they are the most expensive pants I've ever bought. Number 5, this is the longest book I've ever read. I've ever. Number 6, he's the most attractive man I've ever seen. Number 7, it's the worst meal I've ever eaten. Number 8, he's the most interesting teacher we've ever had. Yes. Number 9, it's the most exciting job I've ever done. و اما پارت لیسنینگ بچه ها، ببینیم که در لیسنینگ قرار هست چی رو بخونیم. لیسنینگ جالبی است بچه ها، بریم استپ بای استپ ببینیم قرار هست چی کار کنیم. در پارت A گفته که read about a recent experiment، در مورد یک آزمایش اخیر بخونید. این قسمت منظورشه، این قسمت. و then cover the text and in your own words explain how the experiment worked. و بعدش کاور کنید تکست رو، بپوشون، یعنی نبینید، حالا منظورش که کاور کنید، به تکست نگاه نکنید. and in your own words explain، و به زبون خودتون بچه توضیح بدید که این اکسپریمنت چگونه کار کرده. حالا من اینو میخونم بچه ها، ولی دیگه ترجمه نمی کنم، یه کلیتی رو در انتها بهتون میگم که آزمایش چگونه بوده، چون که میخوام خودتون in your own words به زبون خودتون بگید که چه اتفاقی افتاده. اوکی؟ این از این. حالا بریم این استپ رو انجام بدیم، بعد از تکست بهتون باز میگم که چی کار کنید، که اینو تبدیلش کنیم به یه دونه speaking. What are the most and least honest cities in the world? Reader's Digest organized an experiment to try to find out. Their reporters lost 12 wallets in 16 cities around the world. They left the wallets in different areas of each of the chosen cities, places like shopping malls or in parks, or in the sidewalk. In each wallet, there was the equivalent of $50 in local currency, a family photo, and a couple of business cards with a name and phone number. A reporter waited somewhere near each wallet to see what happened. Another reporter answered the phone when people called to report the lost wallet, and then met the people and asked them why they returned the wallet. خب همینجا بچه پاز بزنید فیلمو، ازتون خواهش میکنم ببینید که و توضیح بدین، یعنی یه سامری میخوام بدین که اصلا ایده چی بوده، چه اتفاقی افتاده توی اون 16 تا شهر، اون 12 عدد 12 چیه، بعد این اکسپریمنت کلن چجوری پیش رفته. اینو به زبون خودتون بگید، بعدش برگردین ادامه فیلم رو نگاه کنید. اوکی؟ خب من فرض میکنم الان شما برگشتین و من میخوام حالا اینو توضیح بدم. اینو توضیح میدم بچه ها به پرژن که دیگه مطمئن بشم شما به خوبی
درک کردین ایده رو، این اکسپریمنت چی بوده؟ بچه توی 16 تا شهر، حالا شهرهای مختلف دنیا، توی 16 تا شهر اومدن 12 تا کیف پول رو توی نقاط مختلف شهر گذاشتن. حالا مکانهایی مثل شاپینگ مال و یا توی پارک ها و توی پیاده روها. و توی هر کدوم از این کیف ها بچه ها چی بوده؟ یه مبلغی بوده، $50. حالا اون $50 معادل همون کارنسی اون کشور بوده و یک عکس خانوادگی بوده و یه تعدادی هم بیزینس کارت بوده که روش اسم و شماره داشته بچه. و یه گزارشگر منتظر شده جایی نزدیک اون کیف که ببینه چه اتفاقی میفته و یه گزارشگر دیگه در واقع اون تلفن رو پاسخ میده وقتی که اون افراد به اون شماره تلفنی که روی اون بیزینس کارت بوده زنگ زده. ریپورتر دوم به تلفن جواب میده و بعدش اینا and then met the people میرن سراغ اون شخص و ازش میپرسن که چرا اون کیف رو برگردوندی. این ایده کلی این اکسپریمنتی بوده که انجام شده. حالا در قسمت B میگه look at the 16 cities from the experiment. Which do you think was the most honest? Which do you think was the least? حالا این 16 تا شهری که آزمایش توش انجام شده اینا بوده: امستردام، برلین، بوداپست، بوکرست، هلسینکی، لیسبون، لوبلیانا، لندن، مادرید، مسکو، مومبای، نیویورک، پراگ، ریو د جانیرو، وارسا و زوریک. توی این 16 تا شهر انجام شده. حالا به نظر شما the most honest city بچه ها کدوم هست یا کدوم ها هستند و the least honest cities کدوم ها هستن بچه ها؟ اوکی؟ این رو هم تبدیلش کنید به یک اسپیکینگ در حد 1 دقیقه و حتما هم صداتون رو ضبط میکنید. این جلسه بچه اسپیکینگ چند تا داشتیم؟ این سومی شد. حتما صداتون هم ضبط میکنید و همون کارهایی که دیگه بارها بهتون گفتم روی اون وایستون انجام میدین. اوکی. و اما میخوایم بریم ببینیم که چگونه بوده است این آزمایش. در پارت سی میگه listen to a reporter talking about the results of the experiment. میگه یک ریپورتر، یک گزارشگر که داره در مورد نتایج این آزمایش در واقع صحبت میکنه. ما بایستی بهش گوش بدیم. Rank the 9 cities he mentioned in the correct order in B. حالا میگه که رنک یعنی باز الان معضل ترجمه شد بچه ها. این 9 تا سیتی که 9 تا شهری که ذکر میکنه رو ما باید به ترتیبی که میگه بذاریم. حالا رنک رو اینجا چی بگیم؟ بر اساس ترتیبش، بر اساس رتبه فکر میکنم رتبه بندی کنید این 9 تا شهری که این جناب گزارشگر داره میگه. خب من این قسمت رو پلی میکنم. 5.13 اجازه بدین. خب 5.13 where are you? Okay, اینجاست. 5.13. Today we're talking about a very interesting experiment to find the most and least honest cities in the world. It involved journalists traveling to 16 cities and losing 12 wallets in each city, and then waiting to see how many people return them in each place. Our reporter, Oliver, has the results. So, Oliver, which was the most honest city? Well, in first place was Helsinki, in Finland. People returned 11 of the 12 wallets. A businessman who found the wallet in the city's downtown said that Finnish people were naturally honest. He said there was very little corruption in Finland and that people didn't even drive through red traffic lights. Really? And the least honest? Well, I was very surprised by this, but the least honest city in 16th place was Lisbon in Portugal. Only one person called to say they'd found the wallet, and he wasn't Portuguese. He was a 60-year-old tourist from Holland. Interesting. What other results surprised you? Well, I expected richer cities,
cities with a higher standard of living to be more honest than poorer ones, but this wasn't necessarily true. The city that came in second in the experiment was Mumbai in India. People returned 9 out of the 12 wallets. One of them was a young mother. She took it to a post office and she said, "I teach my children to be honest, just like my parents taught me." And which city came next? Tied for third place were New York and Budapest. People gave back 8 wallets in both places. And then? Moscow and Amsterdam tied for fifth. In both places, 7 out of 12 wallets were returned, and people gave great reasons for returning them. In Moscow, a woman said, "I think that people need to help each other, and if I can make someone a little happier, I want to do it." And in Amsterdam, a man said, "My wife once lost her wallet. It was found and returned, so I wanted to do the same." I notice London is on the list. How did it do? London was somewhere in the middle, tied for 9th with Warsaw. Just 5 of the wallets were returned in each place. Interestingly, one of the people who returned a wallet in London was a Polish woman. When she found the wallet, she gave it to her boss. He, her boss, said to her, "If you find money, you can't be sure it belongs to a rich man. It might be the last bit of money a mother has to feed her family." I think that's fantastic advice. So, were there any general conclusions? What did the experiment prove? 47% of the wallets were returned, so that's almost half. And when we looked through the results, we found that you couldn't predict who was going to be honest or dishonest. There was no common factor. Young people and old people both kept or returned wallets. Men and women both kept or returned wallets. And as I said before, it didn't make any difference whether a city was rich or poor. So our conclusion was that there are honest and dishonest people everywhere. اوکی این از این. خب به ترتیبی که گفت بچه ها نمبر 1 هلسینکی بود، بعدش این هلسینکی، بعدش مومبای بود که 9 تا از اون 12 تا کیف پول رو برگردونده بودن. و بعدش نمبر 3 بچه ها نیویورک و بوداپست با هم به مقام سوم رسیدن که بعد حالا این مساوی رو الان اینجا بهتون میگم توی این باکس گفته. و بعدش بچه ها مسکو و آمستردام رو گفت که اینها هم باز با هم مساوی شده بودن، در رتبه 4 قرار گرفتن. و بعدش هم این قسمت رو فکر کنم میس کردم بچه، ولی لندن و ورشو رو شنیدم بچه. این دوتا هم فکر میکنم با هم مساوی شدن، درسته؟ اوکی. و لیست آنست رو هم گفت لیزبون، حالا بر اساس اون تعداد کیفایی که برگردوندن که گفت کلا 1 نفر از اون 12 کیف رو برگردونده. اوکی، بریم این باکس ها رو بخونیم. ranking things in order. Things are usually ranked from first to last. میگه که چیزها بر اساس معمولاً رتبه بندی می شوند از اولین تا آخرین. If two things have the same ranking، حالا اگر 2 تا چیز رتبه یکسانی میگه داشته باشن، for example if they are both second، اگه هر 2 تا دوم بشن. They are، ببینید چجوری میگیم بچه ها، they are tied for second، مساوی شدن، هر 2 در رتبه دوم قرار گرفتن. مثلا they are tied for third. مثال زده the US won the most Olympic medals. China and Germany were tied for second. They won the same number of medals. میگه هر 2 برنده شدن، تعداد مساوی، تعداد یکسانی از مدال ها رو برنده شدن. این هم از اون. خب بچه ها این از listening. Part D. Listen again for more details. Answer the questions. این قسمت رو من به صورت بچه سابتایتل بگیم می نویسم روی فیلم میذارم. اوکی.
اوکی، این هم از پاسخهای پارت دی. و قسمت آخر بچه ها میخوایم بریم سراغ یه لیسنینگ دیگه. pronunciation speaking sentence stress. این قسمت رو هم پلی میکنیم و بعد شاید یه اسپیکینگ دیگه بهتون بگم. اوکی، بریم ببینیم که تلفظ ها بچه ها چگونه هست در مورد سوپرلاتیو ادجکتیو ها. وقتی که یک جمله سوپرلاتیو ادجکتیو داره ببینیم که سنتنس استرس کجا قرار میگیره. بریم پس 5.14 رو هم پلی کنیم و بایستی بچه این جاهای خالی رو هم پر بکنیم. اوکی، خب بذارید بریم 5.14. 5.14. 1. What's the most beautiful city you've ever been to? 2. What's the most relaxing vacation you've ever had? 3. What's the most frightening movie you've ever seen? 4. What's the most exciting sporting event you've ever watched? 5. What's the most expensive thing you've ever bought? 6. Who's the most generous person you've ever met? 7. What's the most dangerous sport you've ever played? 8. What's the most difficult subject you've ever studied? اوکی، خب بریم سراغ number 1. میگه که what's the most beautiful city you've ever been to. number 2 رو گفت بچه what's the most relaxing vacation you've ever had. number 3 گفتش که what's the most frightening movie you've ever seen. number 4 رو گفتش what's the most exciting sport event you've ever watched. number 5 what's the most expensive thing you've ever bought. number 6 who's the most generous person you've ever met. number 7 what's the most dangerous sport you've ever played. and number 8 what's the most difficult subject you've ever studied. اینجا بچه یه سری جمله خیلی خوب بود، ترکیبی از superlative adjective و present perfect بود. این رو هم من میخوام که شما تبدیلش کنید به یک تمرین اسپیکینگ و به این پرسش ها پاسخ بدین بچه ها. در مجموع از 2 دقیقه بچه ها بیشتر نشه و همین دیگه. اوکی، این هم یه تمرین اسپیکینگ دیگه. کلا این جلسه تمرین اسپیکینگ زیاد داشتیم و اما بچه یه تمرین رایتینگ هم داریم. بذارید بریم صفحه 116. این قسمت رو بچه ها describing where you live. دارم فکر میکنم چی جوری اینو قرار بدم که شما بتونید اسکرین شات بگیرید. اوکی، میتونیم بخش بذارمش. خب بچه‌ای که کتاب ندارن بچه این قسمت 4A و B رو یه اسکرین شات بگیرید سریع. اوکی، بعدش بریم از C تا E رو یه اسکرین شات بگیرید. از C تا E. اوکی، و اما این قسمت رو هم باید 2 تکه‌ای نشون بدم. در مورد شهر کایسری هست بچه ها در کشور ترکی. خب اینم اینجوری فکر میکنم. این قسمت اوکی، اینم یه اسکرین شات بگیرید تا اینجا. و ادامهش البته بس 3 قسمتی بگیریم. اوکی، و قسمت آخر. اوکی بچه ها این قسمت ها رو انجام میدین
من میدونم که حتما انجام میدین. این جاهای خالی رو باید پر کنیم. بعد match the questions to paragraphs 1 to 5. اینا بچه میخوام به یه حالت دیسکاوری کشف کنید خودتون، چون خیلی آسونه گذاشتم به عهده خودتون. این رو انجام بدین حتما. ببینید که یک رایتینگ رو ما چجوری باید پیش ببریم. از همون پاراگراف اول قبلا یه توضیحی دادیم مختصر. حالا این قسمت میخوام که خودتون یه مقدار کشف کنید، ببینید که چگونه بایستی یک رایتینگ رو بنویسیم به صورت منظم. و سوالی داشتین حتما در کامنت ها بپرسید. با توجه به فیدبکی که از شما خواهم گرفت، شاید توی فیلم جلسه بعد ابتدای فیلم رو اختصاص بدیم به این رایتینگ و یا کلا یک فیلم جداگانه برای این ضبط بکنم. اوکی، اینم از تمرین رایتینگتون. بچه این تمرین رایتینگ رو خیلی جدی بگیرید. الان میخوام یک چیزی رو بگم. اگه اون اسپیکینگ ها رو نرسیدید انجام بدین بچه ها it's okay، چون اسپیکینگ زیاد داشتیم، ولی این رایتینگ رو حتما جدی بگیرید توی این درس و حتما بچه ها انجامش بدین. I'm waiting for your answers. Okay. و اگر هم که خب questionی دارید don't hesitate to ask me in the comments. Okay. That's it بچه ها. برگردیم اون پیج ابتدایی که بودیم. خب اینم از یونیت 5 پارت B بچه ها. امیدوارم که همه چیز کلیر باشه. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a great time و see you soon.